رنگ و رنگ، مخصوصا لباسهای خانوما، پشتیهای دست بافت، پرده های دستدوز. خانوما توی سیستان و بلوچستان یه جور ممنوعن. اینقدر باده خیلی. ببین دستام یخه، دستام یخ. سمت کجا؟ موزه زابل. موزه مردم شناسی شهر زابل توی استان سیستانه. صبح روز سوم قرار بود جایی برم که خیلی منتظرش بودم. کوه مقدس اوشیدا، معروف به کوه خواجه. اوشیدا در زبان فارسی میانه یعنی ابدی. اولش که توی این مسیر کوه خواجه قرار میگیریم، وقتی از ماشین پیاده میشین و میخواین به سمت کوه حرکت کنین، صحنه خیلی عجیبی بود، خیلی زیبا بود. کوه خواجه در شهرستان هامون قرار داره. یک جاذبه طبیعی، کاخ، آتشکده، معبد بودایی، آرامگاه، قلعه، اتاق نقاشی یا به قول خودمون گالری نقاشی، خانه شیطان و خیلی بخش‌های دیگه داره که با هم به تماشاش میشینیم. یکم رفتیم بالاتر، اولش کاخو دیدیم، کلی توی کاخ چرخیدیم، گالری نقاشی، جاهای مختلف کاخ. از اون بالا هامونو میدیدین و قشنگ میدیدین که کوه خواجه وسط دریاچه هامونه. عین این نگین وسط یه انگشتر بود. فقط حیف که دیگه هامون آب نداشت. اینجا اینجا به نظر میرسه که گالری نقاشی بوده. یه سری نقاشیاش هست توی کتابا. صحنه شکار بوده و چند تا نقاشی دیگه که الان فقط تیک رنگاش مونده. اینه این صحنه شکارش، اینه فکر میکنم. این سواره روی اسب. آره اینجا گالری نقاشیش بوده و نقاشی هایی که دیگه نیستن. رنگش معلومه. آره اینا بهش میگفتن قبر کافرون. اینجا قلعه کافرون بهش میگفتن دیگه، پایینشو کافرون به زرتشتی ها میگفتن. خیلی جالب بود. اون بالا میدیدین که تو اون زمینای خشک که اصلا یه قطره آب هم اونجا وجود نداره، چمن سبز شده بود. من اصلا باورم نمیشد. وقتی ازشون پرسیدم راجع به این قصه، میگفتن اینجا اینقدر مرغوبه، خب یه ذره آب باشه مثلا چمن سبز، هر چی باشه چی سبز میشه. دیشب مثلا یه ذره نم بارون اومده اینجا. بالای کوه مقدس اوشیدا چند تا مقبره وجود داره که اهالی میگفتن این قبرها مربوط به دوران اشکانیانه. من توی کتابایی که مطالعه کردم مشخصا ننوشته بود که این قبرها مال دوره اشکانیان باید باشه، ولی این قبرها بسیار تاریخی بودن و به زمانهای خیلی قبل برمیگشتن. کوه خواجه مرتفع ترین بخش دشت سیستانه و بسیار برای اهالی با ارزش و مقدسه. ارتفاعش از سطح دریا 609 متر، وسط دریاچه هامون قرار داره. قدیما که هامون آب داشت، عین یه نگین وسط انگشتر می‌درخشید. تالاب یا دریاچه هامون زمانی که آب داشت بزرگترین پهنه آب شیرین فلات ایران بوده. کوه خواجه رنگش سیاهه، یعنی سنگایی به رنگ سیاه روی کوه خواجه وجود دارن. بهش کوه مقدس اوشیدا، کوه رستم یا سپندکوه هم میگن. هم برای مسلمونا، هم برای زرتشتی‌ها، هم برای مسیحی‌ها مقدسه. حالا چرا؟ زرتشتی‌ها باور دارن که سوشیانت از این کوه قرار ظهور کنه. سوشیانت همون منجی دین زرتشته.
مسیحیان معتقدند که این کوه محل ظهور ستاره‌ای بود که مکان و زمان تولد حضرت مسیح رو بشارت داده و اون سموق معروف بالای همین کوه شاهد ظهور اون ستاره بودن. و مسلمان‌ها به خاطر وجود آرامگاه‌های محلی، زیارتگاه‌ها و قبور زیادی که اونجا وجود داره این کوه رو مقدس میدونن. قبل از قحط‌سالی و خشکی دریاچه هامون تنها راه ارتباطی مردم با این کوه از طریق قایق‌های سنتی یا محلی بوده که توسط خود مردم محلی بافته می‌شده با نی‌هایی که داخل همین دریاچه رشد می‌کرده و به این قایق‌ها توتن می‌گفتن. جزء صنایع دستی سیستان و شهر زابل بوده. روی این کوه یک کاخی هم وجود داره که دوران اوج استقرار داخل اون کاخ مربوط میشه به دوره اشکانیان یا پارتیان قبل از ظهور اسلام. البته کاوش‌های باستانشناسی قدمت اون رو به زمانهای قدیمتر از پارتیان هم نسبت میدن. بالای کوه اوشیدا، قلعه 40 دختران، کهندج، همون قلعه قدیمی دوران پارتیان، زیارت پیر گندمبریان، چند تا قبر و آرامگاه وجود داره. حالا چرا به کوه اوشیدا میگن کوه رستم؟ چون تو باور عمومی این گفته میشه که قبر رستم بالای کوه اوشیداست. شما باور میکنید؟ بریم ببینیم. اینجا باز تو مسیری که داریم میریم به سمت یه زیارتگاه، اینا اون قبراییه که بهش میگن قبر کافرون مردم. بسیار اینجا خاک مرغوبی داره میگن برای کشاورزی. اینجا بالای کوه خواجه است، یه سطح صاف و راحت برای کوهپیمایی و البته بسیار امن. دریاچه هامون وسعتش 5700 کیلومتر مربعه که حدود 3800 کیلومتر مربعش در ایران واقع شده. الباقیش توی کشور افغانستانه. بعد از دریاچه خزر و دریاچه ارومیه سومین دریاچه بزرگ ایرانه. زمانی که هامون آب داشت بزرگترین و مهمترین مرکز پرورش پرنده بوده. مردم اونجا صیادی میکردن، شکار میکردن، بافندگی میکردن، حصیر بافی میکردن، خلک بافی میکردن، از نیهای داخل دریاچه استفاده میکردن. نمیدونم فیلمای منو توی اینستاگرام دیدید یا نه، ولی من زمانی که سفر کرده بودم به کشور پرو یه شهری رفته بودم که توی دریاچه تیتیکان بود، توی مرز کشور بولیوی و کشور پرو. خیلی خیلی صنایع دستی هامون و این منطقه که نیهای داخل دریاچه رو تبدیل به قایق میکردن بسیار زیاد منو یاد اون جزیره توی کشور پرو مینداخت، به خاطر اینکه اونجا هم مردم از طریق اون نیهایی که داخل دریاچه بود و آب دریاچه هم اتفاقا شیرین بود و یکی از بزرگترین دریاچه های آب شیرین اونجا بود، اونجا مردم با اون نیها خونه میساختن، روی خونه ها زندگی میکردن، مدرسه میساختن، قایق درست میکردن و بسیار شباهت زیادی داشت. در کنار کوه خواجه زمانی که هامون آب داشت، آب شیرین فراوون بود، مردم کشاورزی میکردن و حسابی کشاورزی اون دوران رونق داشت. به دریاچه یا تالاب هامون دریاچه سیستان و دریاچه زرنگ هم میگن. تالاب هامون از به هم پیوستن چند تا رودخونه اصلی و بزرگ تشکیل شده که یکی از اصلی ترین و بزرگترین این رودخونه ها رودخونه هیرمنده که از ارتفاعات رشته کوه هندوکش افغانستان و کوههای بابا غرب تو قسمت غربی کابل سرچشمه میگیره. دریاچه یا تالاب هامون 3 تا بخش داره: هامون هیرمند یا هلمند، هامون صابری و هامون پوزک. اما بعضیا اعتقاد دارن که یه هامون گود زره هم وجود داره. اینطور نیست. گود زره یه گودیه، یه قسمت چاله طبیعی در افغانستان تشکیل شده، دریاچه فصلیه و جزو بخش‌های هامون اصلی به حساب نمیاد. دشت سیستان 5 بخش داره: زابل، ضحک، هیرمند، هامون و نیمروز. نیمروز توی افغانستان واقع شده. چند سال هست که دریاچه هامون خشک شده. وقتی از مردم پرسجو میکنی در مورد خشکی هامون و اینکه چی شد که این خشکسالی اتفاق افتاد، مردم یه چند تا دلیل میگن: انتقال آب هامون به زاهدان،
تغییرات آب و هوا و گرمایش زمین، ندادن حقابه هامون توسط افغانستان، زدن سد اون طرف مرزا توی افغانستان، کم شدن آب بارون، تغییرات اقلیمی، گرم شدن هوا، استفاده کردن از پمپ برای کشاورزی توی افغانستان، کشاورزی و کاشت‌های محصولات آببری که توی زابل تو دهه‌های پیش اتفاق افتاد و انتقال آب به چاهنیمه ها. اینکه چاهنیمه چیه، کجاست، به چه دردی میخوره و قصه‌اش چیه، بعداً با هم میشنویم. اینا همه دلایلی بود که مردم میگفتن. بعضی‌ها من توی اینترنت خوندم، بعضی‌ها توی کتابا خونده بودم و دیدم که بله درسته. آب دریاچه هامون در نهایت خشک شد و این صحنه‌ای بود که من اونجا باهاش مواجه شدم. اینجا کوه خواجه است. تا همینجا آب بوده، تا اینجایی که من با دستم دارم نشون. حتما راجع به بادای 120 روزه سیستان شنیدین. این بادا اواخر بهار و اوایل تابستون شروع میکنن به وزیدن. قبلا وقتی بادای 120 روزه سیستان میوزیدن، معروف بود به این که وقتی از روی آبهای دریاچه هامون رد میشن، باعث خنک‌های هوا و مرطوب شدن هوا میشد. اما همین بادها الان باعث به وجود اومدن ریزگرد و گرد و خاک و غبار و طوفان‌های شن وحشتناک و مهیبی میشن که حتی شما تا نیم متریتون رو هم جلوی پاتون رو نمیتونید ببینید و خیلی جاها مجبورید از ماسک‌های شیمیایی حتی استفاده بکنید. هامون زمانی که آب داشته عمق دریاچه‌اش بین 1 تا 7 متر بوده. انواع ماهی‌ها و آبزی‌ها اونجا بودن. اینقدر آب دریاچه هامون زیاد بوده که مردم هنوز هم به هامون میگن دریا. شغل اصلی مردم در سیستان کشاورزی بوده، ولی با از بین رفتن آب این شغل کلاً از بین رفته. بالای کوه خواجه که میرسید، یکم که میرین جلوتر یه آرامگاه هست به نام آرامگاه خواجه معروفه. کوه خواجه نان شب دریای هلمند اسکنم، پیرآورد را در اوما و زهر دندان مسکنم. یه مادر بزرگ و پدر بزرگی اونجا زندگی میکردن. بهشون میگفتن بیبی و بهپور. بهپور به زبان سیستانی به معنی پدر بزرگه. جلوی زیارتگاه یه نمادی بود سنگی، محل قربانی بود اونجا برای گوسفند و خروس و مرغ و حیوانایی که می آوردن اونجا و قربانی میکردن. برام جالب بود که الان زیارتگاهی رو دارم میبینم که جلوش محل قربانی حیوان وجود داره و واقعا کاربرد داره و مردم همین الان دارن ازش استفاده میکنن. مقبره خواجه داخل زیارتگاه بود. پیش بهپور و بیبی رفتیم و اونجا یه چای مهمونمون کردن. نگم براتون موقع برگشتن از کوه خواجه چه مصیبتی کشیدیم. سنگای کوه خواجه سیاهه. من اصلا از این اطلاعی نداشتم که این سنگا به سنگای صابونی معروفن. اینقدر این سنگا لیز بودن، خدا میدونه که اون 600 متر رو با چه مصیبتی تا پایین کوه خودمون رو رسوندیم. خیلی لیزه و بهشون سنگ صابونی میگن. و پایین اومدن از اونا خیلی سخته. من اصلا اینو نمیدونستم. اون کسی هم که همراه من بود اصلا اینو به من نگفته بود. خودش هم بنده خدا نمیدونست. میگفت تا حالا پیاده از این مسیر، از این قسمت کوه خواجه پایین نیومدم. حالا به خاطر اشتیاقی که من داشتم با هم اون مسیر رو پیاده اومدیم پایین، ولی واقعا کار سختی بود. خیلی سنگا صاف بودن و واقعا کنترل کردن خودتون موقعی که داشتیم پیاده میومدیم پایین کار آسونی نبود. یعنی این سنگا ای وای نگاه کن، خیلی لیزه، اصلا نمیشه اومد پایین. یعنی واقعا به سختی، مخصوصا این یه تیکه رو خیلی سخت اومدم اون یه تیکه رو پایین. یه تیکه کوچولو بود ولی لیز و بلند فاصله داشت، اصلا نمیدونستم چیکار کنم. آره همش اینا یه تیکه، همش سنگای صابونیه. یعنی لیزه ها، خیلی لیزه. دیشب بارون اومده ولی خشکی ولی لیزه انگار روش صابون واقعا کشیدن رو سنگ. خلاصه ماجراجویی امروز. وقتی از اون سنگای صابونی با اون مصیبت از کوه خواجه اومدیم پایین و رسیدیم لب هامون، تماشای هامون خشک با جنازه قایقایی که یه زمانی صدای شادی مردم از توی اون قایقا می اومد واقعا غم به دل آدم میشوند.
از پای کوه خواجه تا لب ماشین که می‌خواستیم بیایم پر بود از درختای اوکالیپتوس. وقتی سوال کردم چرا این درختای اوکالیپتوس رو اینجا میکارن، بهم گفتن درختش درخت مقاومیه، چوبش خیلی محکمه، برای MDF خیلی کاربرد داره، موریانم اصلاً سراغش نمیره چون خیلی تلخه. ولی جالب ترین چیزی که من دیدم توی مسیری که داشتیم به سمت اقامتگاه میرفتیم درخت گز بود. اما میدونین درخت گز یه درخت معمولی نیست. درختای گزی من اونجا دیدم که البته به زبان سیستانی بهش میگن کرگز. کر یعنی بزرگ، یعنی گز بزرگ. خیلی این درخت‌ها بلند و بزرگ بودن. فکر میکنم یعنی وقتی ازشون سوال کردم و یه سرچی کردم دیدم که ارتفاع اینا گاهن به بیشتر از 15 متر میرسه. من اصلا در مقابل اون درخته واقعا هیچی نبودم. درختای گز خیلی درختای مقاومی هن. مناسب منطقه های خشک و بیابانی و شورن. هم به صورت خودرو در میان، همین که اونا رو میکارن به خاطر اینکه جلوگیری کنن از شنهای روانی که میاد و مثل یه سدی عمل میکنه، ضمن اینکه بسیار هم زیباست. علاوه بر این یه چیز خیلی جالبی که وجود داشت در مورد درخت گز این بود که حتی از اون به عنوان یه زیارتگاه هم استفاده میکنن. بعدن اونو بهتون نشون میدم، خیلی جای جالبی رفته بودم. ضمن درخت گز توی سیستان یه جور نماد استقامت و بردباری و مقاومت و خود زندگیه. وقتی درختای گز کنار همدیگه قرار میگیرن و یه مجموعه زیادی میشن بهشون میگن جنگل. بعد از اون روز پربار و دوست داشتنی وقتی برگشتم اقامتگاه راجع به چند تا غذای محلی با افرادی که اونجا بودن و مدیریت اونجا رو داشتن صحبت کردیم و نون چلبک خوردم و کلی راجع به نون برک برای من تعریف کردن که یه نون سیستانیه و خیلی معروفه و سنتیه، در حالی که من اصلا خبر نداشتم که قراره برم نون برک رو خودم از توی تنور در بیارم و داغ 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 بخورم. علی خب خیلی آتیشه یعنی نه حرکت. با من همراه باشید تا با هم بریم قصه های بعدی سیستان رو بشنویم. یادتون نره که لایک و شیر و کامنت های شما به من انگیزه بیشتری میدن که بقیه ویدیوهای سیستان رو براتون بذارم تا با هم این فرهنگ رو کشف کنیم. زنگوله یادتون نره. موقع برگشتن از این مدل خونه های اصیل زابلی دیدم، از این مدل هایی که قدیما توی سیستان مردم داشتن، بادگیر داشت توی اون خونه ها و من خیلی مشتاق بودم که توی این خونه ها رو ببینم. اصلا خبر نداشتم قراره یه جایی برم که داخل همون خونه ها شبا رو صبح کنم. خیلی واسه تعریف کردن اون قصه ها براتون ذوق دارم. رسیدم که خانه معلم، رفتم صورتمو که داشتم پاک میکردم دیدم صورتم چنان گر گرفته و چنان آفتاب سوخته شده بودم که اصلا باورم نمیشد. علیرغم اینکه یه ضد آفتاب خیلی قوی به صورتم زده بودم ولی حسابی سوخته بودم. قبلا راجع به باد سیستان و شدت باد سیستان بهتون گفته بودم. خیلی بادش سرد و تند بود و بسیار میسوزوند. من اونو همون روز سوم تجربهش کردم. پاک کردم صورتم و قشنگ داغ بود، زیره بود. الانم صورتم داغه. با اینکه کلی از اون ضد آفتاب بچگونم زدم که خیلی قویه و در حقیقت سان بلاکه، سان اسکرین نیست، یعنی بلاک میکنه یووی رو، ولی با این وجود فکر میکنم خیلی سوختم. اون شبم باز به خاطر علاقه‌ای که به نون زابلی دارم دوباره رفتم نون زابل گرفتم و اینقدر من این نون رو دوست داشتم، با اینکه خیلی هم بزرگ بود و اصلا میدونستم که نمیتونم یه نون کامل رو بخورم، ولی هر روز میرفتم میخریدم برای ناهار و صبحانه هم نگه میداشتم به خاطر اینکه خیلی خوشمزه بود، خیلی اصیل بود و من طعمش رو بسیار دوست داشتم. خریدم این بهش میگن تاپتون محلی. من گفتم یه دونه برشته‌شو بده بهم. این برشته ترین حالتشه یعنی تقریبا، اما خیلی خمیره واقعا، اما خوشمزه است ولی خب خمیره. همه غذاهاشون هم تقریبا با این نون میخورم. دونه‌ای 25000 تومان. الان مثلا از یه جایی گوجه فرنگی قیمت کردن که توی سوپرمارکت میفروخت، گفت کیلویی 45000 تومان. یعنی قیمتاش فکر میکنم از تهران گرونتره. تهران فکر میکنم کیلویی 30-35. البته توی این میدونا ارزون تره، بیرون اونجا هم فکر کنم 50 تومن 45 اینا. منظورم اینه که مثل تهرانه، با اینکه
آدم فکر میکنه اینجا باید ارزون‌تر باشه. با من همراه باشید. توی ویدیوی بعدی قراره یه جای هیجان انگیز بریم، تو دل یه مستند واقعی برای دیدن گاو سیستان و واقعا کیف داد.